بریم ببینیم که مودرا چیه. ببین مودرا شاید مهمترین ابزار متافیزیکی و انرژیایی باشه که تا حالا باش آشنا شده باشه. مودرا توی زبان سانسکریت یعنی مهرموم کردن. حالا چی رو قراره مهرموم بکنیم؟ در واقع انرژی رو. مودراها در واقع حرکات انگشت ها و دست ها هستن و حالا توی سنت های چین، ایران، هند، ایران باستان خودمون البته و خیلی جاهای دیگه از مودراها استفاده میکردن، به قدرتشون پی برده بودن و کار مودراها در واقع هدایت انرژی توی بدن هستش. ما علاوه بر این بدن فیزیکی که داریم یه بدن انرژی و فرکانسی هم داریم که این بدن با چاکراها، نادیها و حاله ما نسبت و ارتباط مستقیم داره. متوجه شدید؟ حالا مودراها میان در واقع مثل یه قفل و کلید توی این سیستم انرژیایی، توی این مسیرهای انرژتیک داخل این بدن دخل و تصرفات ایجاد میکنن. مثلا مسیر رو باز میکنن، مسیر رو میبندن، یا کل انرژی رو تجمیع میکنن یا انرژی رو پخش میکنن. یه همچین خواصی رو توی بدن انرژیایی هر فرد به وجود میارن. شاید براتون سوال بشه که چرا دست ها و چرا انگشت ها؟ ببینید هر انگشت ما نماینده یک کانال انرژی خاص و یک عنصر خاصه. خب مثلا انگشت شست ما نماینده عنصر آتشه، انگشت اشاره ما نماینده عنصر هواه، انگشت میانیمون نماینده عنصر فضاه، انگشت حلقه عنصر زمین، انگشت حلقه این انگشت رو میگن، و انگشت کوچیک هم عنصر آبه، یعنی این انگشت. خب ببین وقتی تو مثلا اینا رو با هم دیگه ترکیب میکنی، به عنوان مثال مثلا نمیدونم مودرای چاکرای خورشیدی این ریختیه. خب وقتی تو اینا رو با هم دیگه ترکیب میکنی داری یه سیگنالی به بدن انرژیاییت میدی، یعنی همون بدنی که توی کالبد اسیری، یعنی کالبد اسیری توه. خب گفتم چاکراها در واقع روی اون کالبد سوار شده و درسته هر چاکرایی هم خودش کالبدی داره از خودش، ولی چاکراهای ما در واقع روی کالبد اسیری ما سوار شده. خب که بدن انرژیایی ما خیلی مواقع ما منظورمون همون کالبد اسیری مونه. ببین وقتی تو این ترکیبات رو، یعنی ترکیبات خاصی مثل حرکات خاص انگشت ها و دست ها رو با هم دیگه انجام میدی یا مثلا اینجوری، خب اینها میاد یه پیامی، یه سیگنالی به بدن انرژیاییت میده که الان بایستی این انرژی رو فعال کنی. حالا اسم انرژی رو نمیارم، فلان انرژی باید فعال بشه یا فلان مسیر انرژیایی الان باید باز بشه. متوجه شدی؟ پس دو تا کار میکنه، یکی مسیر رو هدایت میکنه و یکی دیگه هم این که انرژی رو فعال میکنه. ببین بدن ما پر از مسیرهای نادیدنی انرژی که بهش میگن نادی. خب نادی ها که حالا همون مرینین فکر میکنم، آره توی طب چینی مرینین بهش میگن. شما نادی در نظر بگیرید، چون بچه‌ای که تو این زمینه تو این کانال همراه من هستن باید نادی تو ذهنشون باشه بیشتر. خب ببین بدن ما پر از این نادی ها. وقتی که شما یه مودرایی رو میگیری، خب در واقع یه مسیری رو درش انرژی به حرکت در میاری یا انرژی رو تو اون مسیر داری هدایت میکنی. ببین بعضی مودراها مثلا مثل این مودرا، خب انرژی رو از چاکرای ریشه میکشه بالا. بعضی مودراها انرژی منفی رو دفع میکنن، اینا خیلی با هم متفاوته. بعضی مودراها یه اثر خاص دارن، مثلا مثل شهود، مثل نمیدونم حافظه رو تقویت میکنن، مثل ذهن رو تقویت میکنن، تمرکز رو افزایش میدن. و تو در واقع با اون مدل مودرا گرفتنت خب داری چیکار میکنی؟ داری انرژی رو کنترل میکنی و برنامه‌ریزی میکنی توی بدنت. متوجه شدی؟ در واقع تو داری با مودرا انرژی خودت رو تحت کنترل میگیری. توی مودرا گرفتن چند تا نکته خیلی مهمه که حالا من توی قسمت اول این ویدیو میخوام خدمتتون عرض بکنم. اولش اینه که باید 15 دقیقه الی نیم ساعت در روز از اون مودرا، حالا با اون هدفی که داری، در واقع مودراشو بگیری. خب اصطلاحاً این از زمانش. مورد بعد تمرکزه. ببین موقع مودرا وقتی بهتر عمل میکنه که ذهنت آروم باشه، یعنی ذهنت ریلکس باشه. نادیهای انرژی اصطلاحاً بهتر فعال میشن تا یه آدمی که مثلا ذهنش درگیر همزمان مودرا گرفته. حالا اینا رو اگه تجربه کنه خودتون متوجه شدید، اگر اهل مودرا و
مدیتیشن این حرفا باشید قطعا تاثیرش رو متوجه شدید. در مورد وضعیت بدنم میگن بهتره بشینی، ولی خب من خودم خیلی از مواقع دراز کشیده دارم اون مدرا رو انجام میدم و حالا دارم مثلا فرکانس چاکرامو گوش میکنم. و یه نکته دیگه هم هستش اینه که وقتی که مدرا میگیری انرژی تو بدنت حرکت میکنه. خب ممکنه نایه مرمور بشه، یا نمیدونم تیر بکشه، نبض بزنه، اینا کاملا طبیعیه. تو مدرا گرفتی که اصلا جریان انرژی تو بدنت راه بیفته، نمیتونی مثلا از این تعجب کنی که مثلا توقع داشته باشی همچین اتفاقی نیفته. خب پس این هم خیلی مهمه و اتفاقا نشونه خیلی خیلی خوبیه که اون مدرا داره تو بدنت اثر میکنه. حالا مدراها علاوه بر این که انرژی رو تو بدن حرکت در میارن، این نکتهش خیلی خاصه، فکرم نمی کنم اینو کسی گفته باشه اصلا. مدراها علاوه بر این که انرژی رو حرکت در میارن، دارن یه فرکانسی هم تولید میکنن. خب مثلا شما مدرای عشق داریم، شما وقتی مدرای عشق میگیری فرکانس عشق هم داری به کائنات میفرسته. مدرای نمیدونم آرامش داریم، مدرای محافظت داریم، اینا همه فرکانسشون هم داره به کائنات ارسال میشه، که این نکته بسیار مهمیه که میگن وقتی که مدرا میگیری باید حست خوب باشه، وگرنه داری انرژی منفی به کائنات میفرستی و انرژی منفی قوی هم داری میفرستی. متوجه شدید؟ این بود خلاصه قسمت اول در مورد مدرا، که حالا ان شاءالله اگر خوشتون اومد و واقعا حمایت شد، که یه خورده متاسفانه حمایت اومده پایین، قسمت‌های بعدش هم حتما میذارم، مدرایی که خودم انجام میدم، مدرایی که مسائل مختلف هست، و اگر دوست داشتید ان شاءالله حتما ادامه میدم. خلاصه حمایت کنید دیگه، واقعا یه لایک کردن، یه کامنت گذاشتن هزینه برای شما نداره، ولی خب برای من انگیزه میشه که وقتم رو بیشتر اینجا بذارم. مرسی که همراه من هستید، ان شاءالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون باشه.